سلام، خوش اومدید به درس اول از سطح دوم، سطح متوسط دوره جامع آموزشی گرامر که کتاب آکسفورد انگلیش گرامر کورس رو با هم کار میکنیم. خب قبل از هر چیز بگم که اگر میخواید این درس رو شروع بکنید یا واقعا باید سطحتون این باشه و یا اگر نیست با خودتون رو درواسی نکنید، برگردید فصل اول رو، در واقع دوره اول رو مطالعه کنید و بعد بیاید اینجا، چون اینجا اون مطالب رو تکرار نکرده، فقط روی اون مطالب جدید اضافه کرده و ما هم بر نمیگردیم اون قبلی ها رو اینجا توضیح بدیم. اینجا نگاهمون رو به جلو هست و این مطالب رو میخونیم. پس اگه فکر میکنید که توی کلش یا بخشیش اشکالی هست، برگردید دوره قبل، اول اونو ببینید، تمرینای اونو انجام بدید، جا که افتاد بیاید اینجا و ادامه رو بخونیم. اما این کتاب دقیقاً مثل کتاب قبله، همون 22 تا فصل داره و فصلهاش هم دقیقاً همونه، یعنی به همون ترتیبی که در کتاب اول داشتیم اینجا هم اینا رو داریم، اما مطالب رو یه درجه ارتقا داده و یه سری چیزهای دیگه اضافه کرد. بخش اول be and have. خب یه خلاصه ازش بخونیم. یادتونه که be فعل to be در حال ساده میشد am or is، am برای I am، a برای جمع ها و you و is برای سوم شخص، و در گذشته هم میشد was were که was برای مفرد بود، were برای جمع. We can use adjectives, nouns or expressions of place after be. بعد از فعل be ما میتونیم to be میتونیم صفت بذاریم، اسم بذاریم و یا عبارتی که مرتبط با یک مکان باشه. مثلا she is early. early یه adjective، یعنی زود اومده. I'm tired، من خستم. Are you a student؟ اینجا یه اسم داریم student. و is anybody at home؟ at home اینجا یک expression of place، یعنی یک عبارتی که به یک مکان اشاره داره. در قسمت بعدی میتونیم بگیم که we can use be to talk about age, size, height, weight and color. پس برای سنم از فعل to be استفاده میکنیم، برای بیان سایز ابعاد یک چیزی، height ارتفاع یا قد، weight وزن و color رنگش هم اگه بخوایم در مورد رنگ چیزی صحبت کنیم باز فعل to be احتیاج داریم. مثلا my sister's 22 یعنی 22 سالشه و یا کاملتر 20 years old. What size are your shoes؟ داریم در مورد سایز ابعاد سوال میکنیم. What size are your shoes؟ کفشت چه سایزیه؟ حالا ما تو فارسی میگیم کفشت، ولی چون shoes در انگلیسی جمعه فعل جمع آورده. اونور میگه I'm 1 meter 85. 1 meter 85 سنتیمترش هم میتونید بگید، میتونید نگید، یا حتی میتونید اون میتر هم نگید. 185 and 80 kilos داره قد و وزنش رو اعلام میکنه. و یا What color are the baby's eyes؟ What color چه رنگی چشمای بچه. What color are the baby's eyes؟ حالت بعدی استفاده از there هست. We use there plus be to introduce things. اگه بخوایم بگیم یک چیزی هست وجود داره، از ساختار there is و there are استفاده میکنیم. there is برای مفرد، there are برای جمع. To tell people that they exist. There's a good film on TV tonight. یعنی امشب تلویزیون یه فیلم خوب میده. There is a good film on TV. و یا there are some people at the door. یه سری آدم دم در وایسادن. There are some people، چون people جمعه. بعدی be can be an auxiliary verb in progressive tenses and passives. تو ساختار present progressive و یا باقی progressive ها یا continuous ها، همون استمراری ها، و passive ها ما از فعل to be کمک میگیریم به عنوان یک فعل کمکی در کنار فعل اصلیمون. تو دوره قبل در رابطه با این استمراری ها و پسیف ها صحبت کردیم دیگه. هر جایی که نمیدونید باید برید اونور مطالعه کنید. اما have که خب برای سوم شخص میشد has و گذشتهش هم برای همه میشه had، میگیم که we can use have to talk about possession, relationships and other ideas. برای مالکیتمون، برای روابطمون و یک سری از موارد دیگه که حالا
اشاره میکنه. مثلا Do you have a pair of walking boots؟ یه جفت از فلان چیز داری؟ walking boots میشه پوتینای پیاده روی، اینایی که برای مثلا پاییز و زمستون هست. Do you have a pair of؟ Do you have داشتن. I don't have any children. من بچه ندارم. که حالا هم به معنی مالکیت، البته اینو در حوزه relationships میگیم دیگه. Have is often used with got. این حالت بیشتر در انگلیسی بریتیش کاربرد داره. I've got a headache. این got نباشه هم هیچ اتفاق نمیفته. میتونید بگید I have a headache. و در مثال در سوال هم ببینید اینجا گفته do you have. ما میتونیم از have got هم استفاده کنیم. به جای do you have بگیم have you got. به این شکل. مورد بعدی میگه که and we can use have to talk about some kinds of actions. یه سری از فعالیت ها هم با have میگیم. اینا دیگه تو حوزه کالوکیشن میفته. مثلا میگیم I'm going to have breakfast. دارم صبحونه میخورم. اینجا معنی خوردن داد. و این میگه let's have a party. به مهمونی بگیریم. و مورد آخر میگه have can also be an auxiliary verb in perfect tenses. در ساختارهای پرفکت کامل مثل حال کامل گذشته و اینا ما از have به عنوان فعل کمکی استفاده میکنیم که در جای خودش بحث میشه. خب این نکاتی که یادتون خودتون میخونید یه بخش مرور داره. این مرورها رو برای اینکه یادتون بیاد در قبل چی داشتیم. حالا بریم سراغ درس که اینجا با مروره. Revise the basics. خب میخوایم مبانی رو یه مرور کنیم. There is, there was و غیره. The most common structures with there plus be. خب there رو گفتیم دیگه. برای وقتی میخوایم بگیم یه چیزی هست. مثلا میخوایم بگیم یه کتاب روی میزه. There is a book on the table. نمیگیم it is a book on the table. درسته؟ حالا there is برای مفرد، there are برای جمع، در گذشته there was برای مفرد و there were برای جمع. در آینده میشه there will be. اوکی؟ حالا چند تا ساختار دیگه هم داریم. اینجا there is, there are, there was, there were, there will be. اما there is going to be, there are going to be که اینا اشاره به آینده دارن. حالا میخونیم مثال. There has been ساختار present perfect و یا there have been و there had been این past perfect هست. در سوال هم چرا من این مثال با سوال اشتباه میگم. در سوال هم باز اشتباه گفتم. جای این دوتا عوض میشه. به جای there is میگیم is there. به جای there are میگیم are there. به جای there was میگیم was there و باقیش به همین صورت. اینجا داریم که we use there is to say that something exists or doesn't exist. Somewhere or at some time. میخوایم بگیم یه چیزی هست یه چیزی نیست. مثلا there's a hole in my sock. یه سوراخ تو جورابم هست. جورابم یعنی سوراخه. There is نمیگیم it is. این خیلی نکته مهمه. بعدی there's snow on the mountains. یعنی رو کوه ها برف نشسته. There are two men at the door. دو تا مرد دم درن. Once upon a time there were three little pigs. Once upon a time این اول داستانا میگن یعنی روزی روزگاری. There were three little pigs. سه تا خوک کوچیک بودن که ببینید there were آورده چون داریم در مورد جمع صحبت میکنیم. و یا there will be rain tonight. امشب باران میبارد چون برای آینده است از there will be استفاده کرد. و یا there has never been anybody like you. خب اگه ساختار present perfect تو ذهنتون باشه میفهمید که اینجا چی داره میگه. There has never been anybody like you. یعنی هیچ آدمی مثل تو نبوده تا حالا. این ساختارا واسه اینه که میگم اگر جایش متوجه نمیشین اینجا دیگه ما توضیح نمیدیم. باید قبلی ها رو خوب خونده باشید. نکته بعدی میگه که in an informal style we often use those before a plural noun. خب ببینید این چیز از نظر گرامری این ساختار اشتباهه. ما there is رو برای جمع به کار نمیاریم، برای مفرده. ولی در انگلیسی محاوره استفاده میشه. هیچ کس هم ایراد نمیگیره. هیچ کس هم اصلا به ذهنش نمیرسه که این اشتباهه. یعنی یک
غلط مصطلح هست و ایرادی هم نیست تو صحبت، ولی تو نوشتار نه. مثلا میگیم there's some grapes in the fridge، یه مقدار انگور توی یخچال هست. داریم در مورد grapes جمع صحبت میکنیم ولی از there is استفاده کردیم. There is introduces indefinite subjects. وقتی میگیم there is داریم در مورد یه چیزی صحبت میکنیم که مشخص نیست. indefinite هست، یعنی مشخص نشده است. پس باز همین نمیگیم there's the window open. درسته؟ There is a window open، یعنی یه پنجره‌ای بازه. حالا کدومش باید بفهمیم. برعکسش اگه بخوایم مشخص بگیم که کدوم پنجره، میگیم the windows open، نمیگیم there's the window open. خوب به این دوتا دقت کنید که اشتباه نشه. اما بیشتر بخونیم در رابطه با there is. مثلا there seems to be a delay. seems به معنی به نظر اومدنه. خب یه سری ساختارهای پیشرفته تر، more complicated structures، پیچیده ترن اینا. مثلا با seem و یا appear میگیم که به نظر میادن. there seems to be a delay، به نظر میاد که یه تأخیری هست. خب مثلا فرض کنید قطار منتظرید و نیومده. there seems to be a delay. with modal verbs، با افعال مدال، مثلا there may be a problem، ممکنه یک مشکلی باشه. there may be a problem. ساختارا رو خوب تو ذهنتون بسپارید. there must be a car park somewhere، بالاخره یه جای پارکی باید یه جا باشه. یه همچین حالتیه. there must be احتمال میده. with certain sure likely، با این افعال، ببخشید میگم با این افعال، صفت ها. is there likely to be a test، این احتمالش هست که یه امتحانی هم باشه. امتحان، تست اینجا منظور میتونید کانتکست مدرسه تو ذهنتون بیاد. with need sense point use، خب با این کلمات هم میاد. مثلا there's no point in asking questions. بعضی از اینا در اگر به چشم کالوکیشن بهشون نگاه کنید منطقی تره. there's no point in، یعنی فایده ای نداره که چی؟ asking questions، سوال بپرسی. there's no use، اونم میشه باز فایده نداره. there's no need، احتیاجی نیست. دقت کنید که برای همه اینا شما باید مثال پیدا کنید از تو دیکشنری یا از سایت های معتبر تا اینکه بتونید اینا رو توی کانتکست ببینید، دقیق یاد بگیرید. با کلماتی مثل something، anything، nothing plus wrong. مثلا is there anything wrong، مشکلی هست. و یا مثلا من روی این صندلی نشستم میگم there's something wrong with my chair، صندلیم یه ایرادی داره، مثلا تکون میخوره یا مثلا یه همچین حالت. با infinitive به کار میبریم. I don't want there to be any trouble، نمیخوام که مشکلی اونجا به وجود بیاد. I don't want there to be any trouble. و یا I'd like there to be more hours in the day، یعنی که دوست دارم ساعتهای بیشتری مثلا توی روز داشته باشم. In question tags، question tag ها رو یادتونه دیگه، سوالات کوچیکی که انتهای جمله می اومدن. مثلا there will be enough won't there، کافیه دیگه، نه؟ یا کافی خواهد بود چون will آورده، نه؟ خب چون سوال با there will پرسیده، اونورم با won't there برعکسشو میاره. و with auxiliary be، با be که به صورت فعل کمکی هست. مثلا there were some children playing in the garden، یه سری بچه بودن که داشتن تو باغ بازی میکردن. خب این ساختارا رو سعی کنید همین مثال ها و هم مثال های متنوع، مثلا مودال وربز که زده، شما برید همش رو پیدا کنید که خوب یاد بگیرید. تمرینان هم که فراموش نکنید این مثلا. We don't use it is like there is. این نکته مهمی که قبلا اشاره کردم، جای there is there are it is و they are اینا نمیاریم. We usually use it is with something that we have already talked about or that people already know about it.
پس در مورد چیزی که قبلا صحبت کردیم و دیگران میدونن چیه از it is استفاده میکنیم، نه there is. مثلا there's a car outside، اول معرفیش میکنیم، میگیم یه ماشینی بیرونه، it's a Ford، یه فورده. الان دیگه طرف میدونه و اینجا میتونیم از it is استفاده کنیم، اما قبلش نه. بریم سراغ have with got and do. خب have can be used to talk about possession، مالکیت، relationships، روابط، characteristics، ویژگی ها and similar ideas. The short forms I have و یا have I برای سوال و I have not are unusual in an informal style. اینا رو ما معمولا میگه که در حالت informal این شکلی به کار نمیبریم. Instead, we generally use forms with have got or do، مثلا do you have. البته بگم اینی که میگه بیشتر در انگلیسی بریتیش منظورش، خب این کتابم بریتیش هست، بیشتر در انگلیسی بریتیش هست، هرچند که گفتن از استفاده از got در انگلیسی امریکایی هم رایجه، اما نه به اندازه انگلیسی بریتیش. بعدی میگه که have got is not present perfect in this use. دقت کنید که have got در این حالت اصلا ربطی به present perfect نداره، در واقع همون have، فقط یک got اضافی داره. مثلا میگیم I have، you have، از اون میتونیم بگیم I've got، you've got، که این یکی در محاوره رایج داره. یا مثلا have I، have you، که تو سوال هست که این شکلی اصلا سوال کسی نمیپرسه، معمولا میگن have I got یا do I have، do you have you got، به این شکل. منفیش هم همینه، not اضافه میکنیم. در گذشته به جای مثلا had I به کار میرن، ولی تو محاوره بسیار بسیار کمه. این مدل خیلی عجیبه، اصلا در صحبت بخواید اینجوری بگید. میتونیم از did I have یا did you have به این حالت استفاده کنیم که خیلی نرمال تره. منفیش هم که باز همینه، not میگیره. چند تا مثال بخونیم. میگه I've got a headache، یعنی سردرد دارم، که خیلی نچرال تره، به خصوص در انگلیسی بریتیش، به جای اینکه بگیم I have a headache. I've got a headache. امریکایی ها یه وقتایی حتی اون هوش هم حذف میکنن، میگن I got a headache. خیلی دیگه خلاصش میکنم. Have you got a credit card with you؟ Have you got و یا do you have، که از اینجوری پرسیدن have you a credit card، این اصلا نپرسیدن، اینجوری اصلا نمیشه. خیلی ها اگر دقت کنید شاید اصلا این به گوشتون نخورده باشه تا حالا. یا we haven't got much time، خیلی وقت نداریم، we haven't got. بهتر از اینه که یا نچرال تره، به خصوص در انگلیسی بریتیش، به جای اینکه بگید we haven't much time. Do you have today's paper؟ Do you have today's paper و یا have you got today's paper؟ هر دوتاش هست. خیلی نچرال تره تا اینکه بگید have you today's paper. و آخری did Lily have your keys؟ Did Lily have your keys؟ تا اینکه بگید had Lily your keys، که اصلا خیلی بعیدیه همچین چیزی رو، مگر اینکه طرف خیلی پاش باشه اینجوری صحبت کنه به قول معروف. نکته بعدی میگه که got forms are most common in the present. این نکته مهمیه. اینا که got گفتیم، have got، اینا فقط در حالت پرزنته، فقط در حالت حاله. در آینده، گذشته، اینا رو به کار نمیبریم. The past forms I had، you had are more common without got. تو گذشته مثلا میگیم I had a bad cold last week، به این شکل. I had got نمیگیم اصلا. و نکته مهمی که اینجا میگه do and got are not used together. وقتی میگیم do you have، دیگه نمیگیم do you have got. این خیلی مهمه. یا got داریم یا do. اگه got باشه سوال میشه have you got، اگه got نباشه سوال میشه do you have. خب تمرین ها میبینید تمرین زیاد داره دیگه، باید اینا رو انجام بدیم.
نکته بعدی که داریم میگه habitual and repeated actions. کارهایی که تکرار میشن repeated actions و کارهایی که از روی عادت انجام میدیم habitual هستن. میگه got forms are not generally used to talk about habits and repeated actions. خب got رو کلا دیگه بذارید کنار، فقط همون نکته‌ای که اون بالا بود. میگه اونایی که got دارن برای عادت‌ها یا برای کارهای تکراری به کار نبرید. مثلا میگیم we have meetings on Mondays. نمیگیم we have got meetings on Mondays. got رو فقط برای همون نکاتی که بالا گفتیم دیگه تعمیمش ندیم. We have meetings on Mondays. یعنی چی؟ یعنی هر دوشنبه ما داریم یه کاری که تکرار میشه. و یا do you often have colds؟ یعنی اغلب سرما میخوری؟ مدام این اتفاق برات میفته؟ have for actions. خب ببینید چیزایی که اینجا میبینید در دسته کالوکیشن هاست. حالا تو کتاب گرامر هم اومده. اینا رو تو کتاب کالوکیشن ها و اون مواردی که اونجا داریم باید یاد بگیرید. خب اینجا هم یه اشاره‌ای میکنه. اکثر خیلی از کارها رو ما با have به کار میبریم. برای حالا در مورد این نکته یه کتابی من گذاشتم توی کانال تلگرام، اسمشو الان یادم نمیاد، Advanced Conversation یا همچین چیزی، حالا که در اون 6 تا فعل خیلی پرکاربرد انگلیسیه. توی کانال اگه بگردید پیداش میکنید حتما. 6 تا فعل پرکاربرد انگلیسیه مثل have, take, do, go اینا که کالوکیشن های اونا رو نوشته عبارتشو. چیزایی که اینجا میبینید به این موارد مرتبطه. مثلا have breakfast, have lunch, have coffee. میبینید که برای خوردن اکثر چیزا به جای eat و اینا میتونیم از have استفاده کنیم. برای شستشو مثلا have a wash, have a bath. استراحت have a rest, have a sleep, have lie down, have a dream, have a lie down. ببخشید این نونه. و باقی موارد اینا رو باید حفظ کنید و براشون مثال در بیارید. مثال بنویسید که مثل همون جوری که دارید کالوکیشن یاد میگیرید دیگه. اینجا میگه که in this structure have is an ordinary verb with progressive forms and with do in questions and negatives. خب ببینید اینجا میگه که where's Jane؟ میگه she's having a bath. اینجا معنی داشتن نیست دیگه، اینجا مشغول انجام یک کاریه. چیکار میکنه؟ دوش میگیره. باث البته حمام کرد. بعدی میگه که what time do you have lunch؟ اینجا have به معنی داشتن نیست، نهارت کی میخوری. یعنی یک فعل عادیه. what time do you have lunch؟ ببینید یه مثالی در کتاب قبلی زدم، گفتم مثلا یه نفر میپرسه که how many siblings، یا بذار یه جور دیگه بنویسمش do you have any brothers and sisters؟ ببینید منظورش اینه اینجا have یه فعل ساده است، یه فعل عادیه. از خیلی ها که مثلا این سوال رو میپرسی تو کلاس زبان، طرف میگه do you have any brothers and sisters؟ مثلا میگه yes I have و یا no I haven't. در صورتی که اینجا این فعل کمکی نیست، فعل اینه، باید بگید yes I do و یا no I don't. مفهومی که اینجا میخواد برسونه اینه. خب درس ها در این کتاب یه مقدار کوتاه‌تر از کتاب قبلی هستند، اما تمرین ها بیشترن. در نتیجه توصیه من برای اینکه این درس و این کتاب رو بخونید اینه که با این که کتاب اول و با فرض این که کتاب اول خوندید و بلدید، توصیه میکنم قبل از اینکه بیاید این درس رو بخونید برید فقط قسمت‌های رنگی، این قسمت‌های زرد دیگه انشالله، من کور رنگم درست متوجه نمیشم، اینا حالا زرد، نارنجی، هر رنگی، تو کتاب قبلی اول اونو بخونید، یه مرور بشه، چون فقط اگه بخواید اینا رو بخونید درس کوتاهه، تمریناش طولانی. بعد بیایید این کتابو بخونید
و تمریناش هم انجام بدید. قسمت های مور پرکتیس و یه بخش دیگه هم داره تحت عنوان ریویژن تست. اینا رو هم انجام بدید. حالا سعی کنید که اینا رو یه فاصله بدید، یعنی همه رو یه جا انجام ندید. مثلا اول تمرینای وسط کتاب وسط درس رو انجام بدید، یه 2 روز بعدش مور پرکتیس و یه 2-3 روز بعدش ریویژن تست رو که تکرار براتون اتفاق بیفته. و با این کار میتونید خیلی یک تمرین اصولی درست حسابی روی گرامرتون کرده باشید. سوالی هم خب اگر داشتید میتونید مطرح کنید. تا جلسه بعدی.